بیا پایین. صبح شد. والله بالله به خدا داری ظلم میکنی در حقم. بذار منم راحت باشم، سر بذارم به تبرگم. بیا پایین، از خدا بترس. تو رو خدا بیا پایین. من با این سنم با این وزنم نمیتونم بیام بالا دیوار. لا اله الا الله. با صحبت میکنم نگام بکن. نگاه کنین اصلا محل بهم نمیذاره. بیا پایین. سلام عزیزم. گلم گلم. بیا بیا بابا. بیا بسلام عزیز باباش. ای قربون خدا، ای قربون خدا، پسرم ساعت 3:30 شب بازیش گرفته. ای جون باباش، ای خوشگل ماماش، ای جونم، ای جونم، ای قربونت برم. معجزه زندگیمون، حال خوبیمون، انرژی. ای قربون ای کشا گلم. ای فداش بشم. چی میخوای؟ چی میخوای از مامانی عزیزم؟ ای خدا، ای خدا، ای خدا، خودت نگهدار پسرمون باش. میگم این روزا اصلا محل بهم نمیذاری. جریان چیه؟ ها بزرگ شدی، سنت قانونی شد دیگه، پدر بی پدر. ها داری پا میذاری رو اعصابم. ها این چند شبه. ها باید لشکر بفرستم دنبال تا بیارنت. وقتی با صحبت میکنم سرت برو میگیر بالا. تو رو خدا نگاش که اصلا محل بهم نمیذاره. بیا بیا، میگم بیا، قربونش برم، فدات بشم عزیز بابا. اعصابش خورد شد از باباش. قربونش برم. زشت جلو بالورا، بی تربیت. آخه ای همه بالا دیوار. شش سبزه زیزی، دلت راحت شد. من خداشم نگات میکردم دیگه نمیشد او صحنه به تصویر بکشم. ای جونم، ای پسرم، ای قربونت برم عزیز باباش. ای قربونت برم، بهت افتخار میکنم.